درود دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم سمت جنوب شرق شیراز، منطقه استعبان، ایج استعبان اومدیم. تقریبا 180 کیلومتری جنوب شرق شیراز میشه. بابام بعد از 5 ماه غیبت آوردیمش باز. اومدیم یه قلعه باستانی رو ببینیم مربوط به دوره شبانکار ملوک شبانکاره حکومت محلی بوده که مقر اصلیشون همین شهر ایج بوده. یه قلعه ساختن و آب انبار ساختن و اینا. حالا باید بریم بالای کوه، اگه از اینجا مشخص باشه ببینیم چیکار کردن. اینجا قسمتی از این قلعه یا حالا آب انباری که اینجا بوده مشخص دیوارش 40 تا برکه این بالا بوده یا آب انبار که از چشمه بندره که بالاتره که حالا میریم میبینیمش، از اونجا آب رو هدایت میکنن. از این قسمت ها توی کوه کندن، یه جوی آب رو کندن، حالا میریم میبینیم و آب رو هدایت میکردن توی این برکه ها و آب انبارها. این قسمت همون جوی آبیه که کشیدن، میبینید که کنار این دیواره سنگ و ساروش کردن. این هم یکی از حوضها. مسیر این جوب هم میبینید کنار کشیدن. اون قسمت هم حالا دیگه با فلش مشخص میکنم. دیوار بالایی قلعه یا دژ اون بالا هست و این مسیر، این قسمت هم که کلا گفتم خونه بوده، مسکونی بوده، مشخص از سنگچینا. و اون جلوتر هم که باز مسیر آب هست. اینجا جدولش اینجا بوده، از اینجا آب میبردن. یا این دیوارهای جدولش بوده. اینجا هم که کوه بوده. این خاک الان زیاد ریخته داخلش، خیلی مشخص نیست ولی خب نیا اینجا حتی ساروجه. ببینید یه نم اینجا گودیش مشخص است. کجا درستش کردن؟ پرتگاه. این جوب آبی بوده مشخص. اینجا مشخص. اینجا کاملا مشخصه، حدوداً 50 سانتی عرضش بوده. دیواره سمت کوش مشخصه، ساروجش مونده هنوز ولی اونور تخریب شده. سمت راستش تخریب شده. چشمه بندره هم اون پشته که حالا میریم میبینیم. یه آتشکده هم هست، یه تاق هم توی سنگ کندن که حالا میریم اونجا هم میبینیم. این هم یکی دیگه از حوضها یا برکه ها بوده که حالا مشخص هم نیست دقیقا واقعا آب توش نگه می‌داشتن، چون داخلش اصلا ساروجی نیست. حوضایی که توش آب نگه می‌داشتن با ساروج پوشش میدادن داخلش رو، ولی الان توی این یکی که اصلا نیست. ولی ضخامت دیوار رو ببینید، حدوداً 2 متر سنگ و ساروج. خب قسمت اصلی این 40 برکه اینجا هست. میبینید اینجا حالا داخلش ساروجیه ولی همون هم احتمال زیاد حوض بوده، اون ساروجش کنده شده. چهل تا از این حوضها و آب انبارها اینجا بوده که اینا رو پر میکردن و موقع نیاز استفاده میکردن. بریم یه تصویر هوایی از اینجا بگیریم. همونطور که گفتم این دژ و آب انبار مربوط به سلسله ملوک شبانکاره بوده که حدود 250 سال توی قسمتی از فارس و کرمان حکومت میکردن. از اواسط قرن 6 هجری تا اواسط قرن 8 می شده.
بریم حالا سراغ شبانکاره ها که کی بودن و از کجا اومدن. اون زمان به مردم کوچرو که ییلاق و قشلاق میکردن و دام داشتن کرد میگفتن که به کردهای فارس هم معروف بودن. البته توی خوزستان، بوشهر، کوکیلویه و چهارمحال هم بودن که بیشترین جمعیت توی فارس وجود داشته. استخری جغرافیدان ایرانی جمعیت کردها رو بیشتر از 500,000 چادر تخمین زده بوده که حدود 100 تا دسته می شدن که هر دسته بین 100 تا 2000 تا سوار داشتن. میانگین میخوایم حساب کنیم یه چیزی حدود 50 تا 100,000 سوار کل کردهای فارس داشتن که واقعا جمعیت زیادی بوده. یه ارتش قدرتمند میشدن، البته اگر یک بارچه بودن. جایی هم که کردها زندگی میکردن رم یا زم میگفتن. 5 تا رم هم به نامهای رمیجان یا زمیجان، کاریان، دیوان، لوالجان و بازنجان داشته که من مکان دقیق این رمها رو نمیدونم، فقط کاریان رو میدونم کجاست که سمت جنوب فارس میشه که یکی از آتشکده های مهم دوره ساسانی، آتشکده کاریان هم اونجا است. تا اینجا فهمیدیم که کردها چه کسانی بودن. زمان آخرین حاکم آلبویه ابومنصور فولادستون، فضلویه رئیس طایفه رامانیان از همین طوایف کردی که صحبتش کردم برای وزیر ابومنصور کار میکرده. ابومنصور وزیر خودش رو به قتل میرسونه و همین باعث میشه که فضلویه بر علیه شورش کنه و ابومنصور فولادستون رو، آخرین حاکم آلبویه رو به قتل برسونه و سلسله آلبویه منقرض بشه و فضلویه بر کل فارس تسلط پیدا میکنه. این اتفاق توی سال 448 هجری قمری میفته. تقریبا هم دوره با سلجوقی میشه و تا سال 464 هجری قمری زیر نظر حکومت سلجوقی توی کل فارس حکومت میکنه. توی همین سال مالیات رو پرداخت نمیکنه و آلب ارسلان سپاهی رو روانه فارس میکنه که فرماندهش هم نظام الملک طوسی بوده و فضلویه رو برکنار میکنن و حالا یه سری اتفاقا میفته و اونو به قتل میرسونن. توی همین دوره بوده که گروه شبانکاره به وجود میاد، یعنی زمانی که فضلویه توی فارس حکومت میکنه. 5 تا از طایفه های شبانکاره ها اسماعیلیان، رامانیان، کرزوبیان، مسعودیان و شکانیان بودن. بعد از فضلویه تا چند دهه خبری از شبانکارا نبوده و امیرهای هر طایفه قسمتی از فارس بودن و اونجا حکومت میکردن، مثل کازرون، فیروزآباد و جاهای دیگه. اواسط قرن ششم هجری قمری نظام الدین حسن ابن ابراهیم کل طایفه ها رو یک پارچه میکنه دوباره و سلسله ملوک شبانکاره رو به وجود میاره که از طایفه اسماعیلیان هم بوده که نسب خودشون رو هم از پادشاهان ساسانی میدونستن. یک کار عجیب هم که انجام دادن حذف اسم فضلویه از کتاب مجمع النساء بوده که تاریخ شبانکاره رو توش نوشتن. توی کتاب نظام الدین رو به عنوان بنیانگذار نوشته، بنیانگذار سلسله شبانکاره، و همه کارهای فضلویه رو که توی دوره حکومتش توی فارس انجام داده بود رو نسبت دادن به نظام الدین حسن که احتمالاً به خاطر اختلافی بوده که بین طایفه اسماعیلیان و رامانیان بوده. این سلسله هم تا سال 756 هجری قمری حکومت میکنه و توسط آل مظفر منقرض میشه. شهر و روستای شبانکاره ما چند تایی توی ایران داریم که یکیش سمت دشتستان بوشهر، یکیش سمت میمند فارس هست و سمت مشهد یکی داریم یه روستا به اسم شبانکاره. سمت استان کرمانشاه هم یه شبانکاره است که احتمالاً از همین نوادگان شبانکاره های جنوب و کردهای فارس بودن. این تصویری هم که الان دارید میبینید قسمتی از جوی آبی است که از سمت چشمه بندره کشیده شده به سمت چهلبرکه که اینجا توی کوه بوده که مشخصه دیگه کندن این قسمت رو و درست کردن مسیر رو برای هدایت آب. اینجا هم میبینید که هم لایه زیری داشته این ساروش، هم یه لایه روی داشته و یه سری سوراخ هم اینجا هست. حالا ضرب نمیدونم دلیلش چی بوده که این کار رو انجام دادن.
ممکنه برای اینکه ترک نخوره یا شکاف بر نداره اینا میزدن که شکاف ها بگیرن، خط نیفته توش آب بده. ممکنه یه ایتو منظوری داشتن. این قسمت پیش رو درست کردن، پی این حوضی آب انبار. این هم دیوارش که حدوداً تقریباً بگم شاید 4 متر 5 متر، اینا هم جرزش که خیلی شبیه به معماری ساسانی هم هست. رسیدیم پایین بعد از یک کوهنوردی تقریباً 2-3 ساعته. این قلعه دارالامان هم محمود شبانکار درست کرده، سومین حاکم اگر اولی رو فضلویه بگیریم و دومین حاکم اگر نظام الدین حسن رو اگر حاکم بگیریم. محمود شبانکار این جا رو ساخته. بریم سمت چشمه بندره یا آتشکده هم اونجا هست، اونم ببینیم چطوره. شهر ایجم به اناراش معروفه. استعبان که بزرگترین انجیرستان دیم جهانه، ایج هم انارش خیلی معروف و خوشمزه است. اینجایی هم که اومدیم ماشین رو گذاشتیم دیگه رفتیم کوب. باغ گردشگری 40 برکه است. از سمت استعبان که میاد سمت ایج زده دیگه باغ گردشگری میاد. اگه بخواید هم جا هست برای نشستن، اگر هم قلعه و 40 برکه رو بخواید برید نگاه کنید که راه داره، از پشت باغ میرید بالا راحت. باغ گردشگری 40 برکه. بعد از حدود یه ربع ساعتی پیاده روی از کنار جاده رسیدیم به این قسمت زیبا. بابام چایی هم ریخته بخوره نوش جان. این آتشکده ساسانی و این هم یه تاق هست که توی سنگ در آوردن. احتمالاً این هم مربوط به دوره ساسانی است، شبیه به تاق بستانه ولی دیگه اون نقش برجسته داخلی رو نداره. اینجا هم یه محراب درست کردن، احتمالاً بعد از اسلامی که هم داخله که حالا بهتون نشون میدم. باز اینجا این آتشکده یه تفاوتی که داره با بقیه آتشکده ها، حالا اون چیزایی که تا الان من دیدم، آبی هست که از وسطش رد میشه. این آب زلاله ببینید خنک، چشمه بالاتره، یه تقریبا 5-6 متر بالاتر هست و میاد از وسط این آتشکده رد میشه و میره به سمت پایین. اینجا یه پله هم میخوره میره بالا. و اینجا رو باز توی دوره اسلام اینجا رو یه محراب درست کردن و حالا مسجدی بوده چیزی بوده نماز میخوندن. چقدر این نوشته ها اینجا رو زشت کرده واقعا. طبیعت زیبای چشمه بندره، ایج استحبانات، استان فارس. این قسمت هم اون جوه آبی که میرفته 40 برکه
از اینجا دیگه کاملا مشخصه. آب رو از اینجا هدایت میکردم. ببینید یه حکومت محلی بوده یه همچین چیزی رو ساختن. ببینید حالا امپراتوری ها دیگه چی کار میکردن. این قسمتی که نشونتون دادم جوب آبیه که از پایین رد میشده. این هم یه جوب آب دیگه بوده که از بالا می اومده برای آسیا. این قسمت هم حالا درست کردن که تخریب نکنه آب اگه از بالا اومد بارون چیزی میزنه. اینجا می اومده این آب از اینجا و میرفته میریخته توی این تنوره. توی این تنوره پایینش یه سوراخ کوچیک‌تر بوده که آب وقتی می اومده ارتفاع آب می اومده بالا با فشار از اون سوراخ میزده چرخ آسیاب رو میچرخونده. سنگ آسیاب هم میچرخیده بالا هر چیزی میخواستن آسیاب میکردن، گندمی، جوی. و آبم باز از این قسمت می اومده بیرون. میبینید اینجا از کنار باز همون جوب آب بوده که میرفته توی 40 برکه و استفاده میکردن. خب اومدیم سمت استهوان. یه تصویری هم از انجیرستان‌های دیمه این قسمت بگیریم که بزرگترین انجیرستان دیم جهان هست.